آیا تا به حال از خودتون پرسیدید که صوفیان چه کسانی بودند؟ آیا اونها فقط گروهی از زاهدان عارف بودند یا رازی بزرگتر در دل این فرقه نهفته است؟ آیا میتونید تصور کنید در دل شب در خانقاهی دور افتاده گروهی از افراد دور هم حلقه زدند؟ نوای دف و ذکرهای هماهنگ در هوا پیچیده است. پیر جمع چشمانش رو میبنده و نفس عمیقی میکشه و میگه رها شو تا حقیقت را ببینی. اما حقیقت چیست؟ آیا صوفیان فقط گروهی از عارفان زاهدند یا چیزی فراتر از اونه؟ چه رازی پشت این فرقه نهفته است که برخی اون رو راهی برای رسیدن به خدا میدونن و برخی دیگه اون رو به شدت نقد میکنن؟ در این ویدئو قرار سفری جذاب و پر از رمز و راز به دنیای صوفیان داشته باشیم، از اولین پایه‌گذارانشون تا دیدگاه‌های عجیب و گاه جنجالیشون. پس اگه میخواین حقیقت رو کشف کنید تا انتهای این ویدئو با ما همراه باشید. در ابتدا ببینیم که صوفیه از کجا اومده. برای درک صوفیه باید به گذشته سفر کنیم، به زمانی که اسلام در حال گسترش بود و گروهی از افراد در میان تجملات دنیای اون زمان به دنبال معنویت میگشتند. این افراد که بعدها صوفیان نام گرفتند زندگی زاهدانه‌ای داشتند و اعتقاد داشتند که تنها از طریق ریاضت، ذکر و مراقبه میشه به حقیقت و نزدیکی با خدا رسید. اما چرا به اونها صوفی میگن؟ نظریه‌های مختلفی در این مورد وجود داره. برخی میگن واژه صوفی از صوف یعنی پشم گرفته شده، چون اونها لباسهای پشمی خشن میپوشیدن تا از دنیای مادی فاصله بگیرن. برخی دیگه ریشه اون رو به کلمه یونانی صوفیا به معنی حکمت نسبت میدن. اما نکته اینجاست که این افراد فارغ از نامشون سبکی از زندگی رو ترویج کردن که به یکی از تأثیرگذارترین جریان‌های عرفانی در اسلام تبدیل شد. شما چطور فکر میکنید؟ به نظرتون ریشه واژه صوفی از کجا میاد؟ لطفاً نظراتتون رو تو کامنت ها بنویسید تا ببینیم چه نظریه‌ای بیشتر طرفدار داره. حالا میرسیم به اون که بدونیم بنیانگذاران و بزرگان صوفیه چه کسانی بودند. وقتی درباره تصوف صحبت میکنیم نامهایی به گوشمون میخوره که هر کدوم تأثیر عمیقی بر این جنبش داشتند. یکی از اولین چهره‌های مهم حسن بصری بود که به شدت بر زهد و تقوا تأکید داشت. بعد از اون شخصیت‌هایی مثل ربیعه ادویه که عشق الهی رو محور تصوف قرار داد و بایزید بسطامی که دیدگاه‌های شگفت انگیزی درباره فنا و وصال داشت نقش مهمی در شکلگیری تصوف ایفا کردند. اما بیایید کمی جلوتر بریم به قرن 7 هجری، جایی که یکی از مشهورترین صوفیان تاریخ پا به عرصه گذاشت، مولانا جلال الدین محمد بلخی. مولانا کسی بود که اشعارش مرزها رو در نوردید و امروزه در سراسر دنیا اون رو میشناسن. اشعاری که سرشار از عشق و عرفان و رمز و رازهای عمیقی داشت. اما آیا میدونستید که مولانا تا قبل از ملاقات با شمس تبریزی یک فقیه معمولی بود؟ داستان آشنایی مولانا و شمس یکی از جذابترین بخش‌های تاریخ تصوفه که در ادامه به اون میپردازیم. اگه تا الان از این ویدئو لذت بردید و هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین، لطفاً همین الان کانال ما رو سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو بزنید. حالا بیاین بپردازیم به دیدگاه‌ها و اصول صوفیه.
صوفیه فقط یک مکتب عرفانی نبود، بلکه مجموعه ای از باورها و اصول خاص داشت که برخی از اونها با تفکر رایج اسلامی متفاوت بودند. ابتدا وحدت وجود. صوفیان باور داشتند که خداوند همه جا هست و تمام هستی چیزی جز تجلی او نیست. دوم، ذکر و سماع. بسیاری از صوفیان از ذکرهای خاص و حتی موسیقی برای رسیدن به حالتهای عرفانی استفاده می‌کردند. و سوم، مرشد و مرید. یکی از مهمترین اصول صوفیه این بود که هر فرد باید تحت هدایت یک پیر یا مرشد قرار بگیره، اما این دیدگاه‌ها همیشه مورد قبول همه نبودند. در طول تاریخ بسیاری از علمای دینی صوفیان رو به بدعت و حتی گاهی الحاد متهم کردند. اما چرا؟ آیا صوفیان واقعاً از مسیر اسلام منحرف شدند یا صرفاً برداشت متفاوتی داشتند؟ و در نهایت میرسیم به تصوف در دنیای امروز. شاید فکر کنید که تصوف فقط یک مکتب فکری قدیمیه، اما امروزه هنوز هم در بخش‌های مختلف جهان از ترکیه گرفته تا ایران و هند فرقه‌های صوفی فعالند. حتی بسیاری از مردم غرب نیز به آموزه‌های عرفانی صوفیه علاقه‌مند شدند. یکی از معروفترین گروه‌های صوفی در ایران نعمت اللهی ها هستند که پیروان زیادی دارند. در ترکیه هم مراسم سماع دراویش مولوی همچنان برگزار میشه و هر سال هزاران نفر برای دیدن اونها به قونیه سفر میکنند. اما آیا تصوف امروزی همون تصوف قدیمه یا دچار تغییر شده؟ این سوالیه که پاسخ اون نیاز به بررسی‌های بیشتری داره. تصوف یکی از مرموزترین و تأثیرگذارترین جنبش‌های عرفانی در اسلام بوده و هست. از حسن بصری تا مولانا، از ذکر و سماع تا تفکر وحدت وجود، همه اینها نشون دهنده دنیایی پر از راز و رمزه که هنوز هم جای بررسی داره. شما چقدر با صوفیه آشنایید؟ نظرتون رو درباره این فرقه بنویسید و توی کامنت ها برامون به اشتراک بذارید. عزیزانم، اگه دوست دارید درباره تأثیر تصوف در دنیای مدرن بیشتر بدونید، حتما نظرتون رو تو کامنت ها بنویسید تا در ویدئوهای بعدی بیشتر بهش بپردازید. یادتون باشه که این ویدئو رو لایک بکنید و اگه هنوز سابسکرایب نکردید الان وقتشه، چون توی این کانال قراره با هم سفرهای جذابتری به دنیای دانستنی ها داشته باشیم. پس تا ویدئوی بعد، بدرود.